پدرم کله صبح است، برو داد نزن. من که بیدار شدم، این همه فریاد نزن. توی ذهن تو نماز است فقط میدانم، پدرم چشم فقط داد نزن میخوانم. من از امروز مسلمان باشد، کار هر روز و شبم خواندن قرآن باشد. هرچه گفتی تو قبول است، فقط راضی باش، پدرم جان علی از پسرت راضی باش. کاش بنشینی و یک لحظه فقط گوش کنی، کاش یک لحظه به حرف پسرت گوش کنی. حجر از حافظه ها پاک شده، میفهمی؟ پسرت صاحب ادراک شده، میفهمی؟ به خدا حق همه آنچه تو میگویی نیست، پدرم حضرت حق آنچه تو میجویی نیست. پدرم ما همه در ظاهر دین بند شدیم، همگی منحرف از دین خداوند شدیم. غربت عقل نمایان شده امروز پدر، نام عباس علی نان شده امروز پدر. دین نگفته است ز خون شهدا وام بگیر، کربلا رسم کن از گریه کنان شام بگیر. 6 دهه هر شب و هر روز سرش را کندند، در خفا آه به ریش همه مان میخندند. به به. بردن نام علی رمز مسلمانی نیست، دین به این قدر عزاداری طولانی نیست. علی از قوت جهان لقمه نامی برداشت، قدم خیر که برداشت علی نهانی برداشت. جان فدا، شیعه، محب، دوست، کدامی ای دوست؟ تو خودت حکم کن اینجا چه کسی پیرو اوست. مال مردم خوری و گردن کج پیش خدا، در سرا با پری و توی حرم با مولا. کرکسان که به شکربارگی عادت کردند، گرگ ها نیز به خون خوارگی عادت کردند. مؤمن واقعی آن است که الگو باشد، آن زبان در خور ذکر است که حق گو باشد. هر که پیشانی او زخم شده مؤمن نیست، پیر وادی شدن ای دوست به سال و سن نیست. دین تسبیح و مناجات و محاسن دین نیست، به خدای تو قسم پیرو دین خودبین نیست. دین کجا گفته که همسایه خود را ول کن، دین کجا گفته که دل را ز خدا غافل کن. دین کجا گفته که چون کبک ببر سر در برف، دین کجا گفته فقط مغلطه باشد در حرف. دین کجا گفته جواب سخن حق تیر است، دین کجا گفته که بیچاره شدن تقدیر است. دین نگفته است ببر آبروی مؤمن را، دین نوشته است بخر آبروی مؤمن را. به خدا سخت در انجام خطا غرق شدیم، ناخدا جان همه در غیر خدا غرق شدیم. دلخوشیمان همه این است مسلمان هستیم، فخر داریم که ما پیرو قرآن هستیم. ما مسلمان دروغیم، مسلمان فریب، همه دغدغه‌مان این شده گندم یا سیب. هر که از راه رسید آبروی دین را برد، هر که آمد فقط از گرده این مذهب خورد. آب را که بشود قطع و یقین میگندد، غرب یک دست به دینداری من میخندد. در نمازت خم ابروی نگار آوردی، با عبادات چنین گند به بار آوردی. هرچه را گم بکنی وقت نمازت پیداست، اصلا انگار نه انگار خدا آن بالاست. چه نمازی است که یک ذره خدایی نشده، این نمازی است زمینی و هوایی نشده.
بکن رشته تسبیح و مرنجان دین را، این همه کش نده این مد ولنسالین را.